دوستانی داری که تجربیات نزدیک به مرگ رو باور ندارن؟ یا وقتی از روح صحبت میکنی میشینن مسخرت میکنن؟ یا خودت ته دلت فکر میکنی بعد از مرگ همه چیز سیاه میشه و خاموش و دیگه تمومه؟ بهت پیشنهاد میکنم حتما تا انتهای این ویدیو رو بشینی با دقت ببینی تا انتهاش دیدگاهت نسبت به مرگ تغییر کنه. کتاب انسان روح است نه جسد، نوشته رؤوف عبید، از یک زاویه جدید به این موضوع پرداخته که ما سعی میکنیم امروز از طریق همین زاویه به این موضوع مهم بپردازیم. خب اولش بیایم ببینیم که دکتر عبید چی میگه. یکی از نکات برجسته این کتاب اینه که نویسنده فکر میکنه انسان چیزی فراتر از یک جسم فیزیکیه. دکتر عبید میگه همه ما انسان‌ها اشتباه میکنیم اگر فکر کنیم همه وجود ما محدود به همین بدن خاکیه. تو بسیاری از تجربیات نزدیک به مرگ، افرادی که از مرگ برگشتن گزارش NDE یا همون تجربه نزدیک به مرگ خودشون رو دادن و تونستن بدن خودشون رو از بیرون مشاهده کنن. این لحظه اغلب با حس سبکی و آرامش همراه بوده. به گفته عبید اینا نشون میده که روح به عنوان موجودیتی مستقل قادره بدون بدن به زندگی ادامه بده. حالا سوال مهمی پیش میاد، آیا تجربه های نزدیک به مرگ میتونن ثابت کنن که چیزی به عنوان روح وجود داره؟ دکتر عبید با آوردن نمونه هایی از این تجربیات به ما نشون میده که این پدیده واقعیه. برای مثال داستان مردی رو نقل میکنه که بعد از تصادف شدید برای چند دقیقه مرده اعلام میشه، اما وقتی دوباره به زندگی برمیگرده جزئیاتی رو که توی اتاق عمل رخ داده بوده تعریف میکنه. این فرد حتی مکالمات پزشکان و پرستاران رو هم بازگو میکنه در حالی که بدنش روی تخت جراحی بی حرکت بوده. عبید میگه چطور ممکنه کسی که مغزش از کار افتاده در اون لحظه بتونه چنین جزئیاتی رو بیان کنه مگر اینکه روحش در اون لحظه فعال بوده باشه. یکی از سوالات بنیادین انسان همیشه این بوده: آیا زندگی بعد از مرگ ادامه داره؟ دکتر عبید پاسخش بله است. اون میگه نه تنها ادامه داره بلکه بخش اصلی زندگی ماست. اون اعتقاد داره که مرگ نه پایان بلکه آغاز مسیری جدیده. اون داستانهایی از افرادی نقل میکنه که تونستن لحظاتی از اون طرف رو ببینن. بسیاری از این افراد گزارش دادن که بعد از خروج روح از بدن وارد محیطی روشن و پر از نور شدن. این نور به گفته بسیاری حسی عمیق از عشق و آرامش به اونها منتقل میکنه. یکی از نکات کلیدی این کتاب تفاوت بین روح و ذهنه. ذهن به عنوان بخشی از مغز وظیفه پردازش اطلاعات رو به عهده داره، اما روح موجودیتی فراتر از مغزه. عبید میگه وقتی مغز متوقف میشه روح همچنان به کار خودش ادامه میده. اون از مواردی صحبت میکنه که افرادی که در کما بودن تونستن در اون زمان اتفاقاتی که در اطرافشون میافتاده رو به خاطر بیارن. این شواهد نشون میده که روح مستقل از ذهن عمل میکنه. یکی از جذابترین بخش‌های کتاب توضیحاتی که عبید در رابطه با برزخ میده. عبید معتقده که برزخ مرحله‌ای بین این دنیا و جهان بعد از مرگ. اون میگه روحایی که توی برزخ قرار میگیرن گاهی به این دنیا بر میگردن تا پیامی رو منتقل کنن یا کاری نیمه تمام رو به پایان برسونن. در این بخش عبید داستانهایی از افرادی تعریف میکنه که روح عزیزان از دست رفته خودشون رو دیده بودن. ما هم قبلا مصاحبه‌ای با عزیزانی ضبط کردیم که روح عزیزان از دست رفته خودشون رو بعد از مرگ دیده بودن که از این بالا قابل دسترسیه و میتونید توی دیسکریپشن همون ویدیوها رو ببینید. ایشون برای مثال زنی که مادرش رو بعد از مرگ دیده بود مثال میزنه و میگه احساس میکرده که اون هنوز اینجاست، مثل حضور گرم و آشنای کسی که
کاملا واضح بوده با همون لبخند همیشگی، یا مردی که برادرش رو بعد از مرگ دیده بوده تعریف میکنه شبها صدای قدمهاش رو میشنیدم، یه شب که بیدار شدم دیدمش که کنار پنجره ایستاده، حتی لباسهایی که آخرین بار تنش بود رو به وضوح دیدم. عبید در ادامه این بخش اشاره میکنه که این تجربه ها ممکنه برای افرادی رخ بده که پیوند عاطفی قوی با عزیز از دست رفته خودشون دارن و این تجربیات نشونه ای از وجود برزخ و ارتباط بین ارواحه. عبید مرگ رو به 4 مرحله تقسیم میکنه. جدا شدن روح از بدن، این مرحله معمولاً با حس سبکی همراهه. افراد گزارش دادن که میتونن بدن خودشون رو از بالا ببینن. ورود به دنیای نور، بسیاری از افرادی که تجربه نزدیک به مرگ داشتن از دیدن نوری درخشان صحبت میکنن. این نور به گفته عبید نمادی از خداوند و عشق بیکران است. مرور زندگی، در این مرحله روح زندگی گذشته خودش رو مرور میکنه. عبید میگه این تجربه به روح کمک میکنه تا اعمال خودش رو بهتر درک کنه. تصمیم برای بازگشت یا عبور، در این مرحله روح ممکنه انتخاب کنه که به این دنیا برگرده یا به سفر خودش ادامه بده. یکی از بخش‌های مهم کتاب نقد نگاه مادی‌گرایانه به روح و مرگ. عبید معتقده که علم نمیتونه تمام حقیقت انسان رو توضیح بده. اون میگه مادی‌گرایی فقط بخشی از ماجراست. حقیقت اصلی فراتر از ماده است. اون این دیدگاه رو با مثالهایی از تجربیات نزدیک به مرگ توضیح میده و تأکید میکنه که این پدیده ها نشون دهنده وجود بعدی غیر مادی در انسانه. عبید همچنین از محدودیت‌های روش‌های علمی تو درک پدیده‌های معنوی و روحانی صحبت میکنه و معتقده که برای درک حقیقت کامل انسان باید به رویکردهای معنوی و فلسفی هم توجه بشه. به عقیده عبید تجارب نزدیک به مرگ تنها نشونه هایی از یک حقیقت بزرگتر هستند که با علم نمیشه بهشون پرداخت و اونها رو بررسی کرد. در پایان عبید ما رو دعوت به این میکنه که از مرگ نترسیم و عقیدمون رو نسبت به اون تغییر بدیم. دوستان اینها فقط چکیده کوچیکی از محتوای شگفت انگیز کتاب ایشونه. اگه تجربه نزدیک به مرگ دارید اون رو برای ما ارسال کنید تا ما بتونیم باهاتون مصاحبه کنیم تا بیشتر با این پدیده عجیب و مرموز آشنا بشیم. دیدن این 2 پلیلیست رو هم یادتون نره. بدرود.